بیشتر مردم درست موقعی که به موفقیت نزدیک میشن دست از تلاش میکشن. اونها نمیتونن خط پایان رو ببینن. اونها فقط درد رو در همون لحظه احساس میکنن، سنگینی خستگیشونو و بار شک و تردیدهاشونو. اما تو بیشتر مردم نیستی. تو کسی هستی که ادامه میدی، کسی که وقتی بقیه دست از تلاش میکشن به جلو ادامه میده، کسی که فهمیده که جنگ واقعی مربوط به جسم نیست بلکه مربوط به ذهنیته. استقامت فقط تحمل کردن نیست بلکه در مورد تسلط به قدرت ارادمون هست، در مورد بلند شدن دوباره و دوباره بعد از هر شکسته. وقتی درد میاد، وقتی همه چیز توی درونت فریاد میزنن که تمومش کن، این زمانیه که کشف میکنی که واقعا چه کسی هستی. اون وقتی که جنگجوی درونت بیدار میشه. با هر قدم، با هر نفسی شما به اون ورژنی از خودتون که جهان هنوز ندیده نزدیکتر میشید. این فقط در مورد برنده شدن نیست، در مورد پایداری هست. تا زمانی که پیروزی اجتناب ناپذیر میشه، اصلا مهم نیست که چقدر طول میکشه، چند بار شکست خوردید. چیزی که مهمه اینه که شما در حال حرکت رو به جلو هستین، چون هر باری که بلند میشید قوی‌تر میشید. هر باری که از رها کردن امتناع میکنید، شما در حال ساختن یه زره هستین که حتی خود زندگی هم نمیتونه در شما نفوذ کنه. پشتکار پل بین رویاها و واقعیت هست. این چیزی که اهدافتون رو به دستاوردهاتون تبدیل میکنه. پس تسلیم نشو، نه الان و نه هیچ وقت، چون شکست واقعی سقوط نیست، اون بلند نشدن دوباره هست. پیروزی در پشتکار نهفته است، شعله‌ای که هرگز خاموش نمیشه. اشتیاق سوزان برای بهتر شدن، برای قوی شدن و غیر قابل توقف بودن. وقتی دنیا موانعی رو جلوی شما قرار میده، وقتی روزها تاریک میشن و شبها طولانی‌تر میشن، یادت باشه که هر چالشی یه فرصت پنهانه، هر شکستی یه درسه که بهت یاد میده چطور قوی‌تر و با خردتر بلند بشی. شکست‌ها رو شکست تلقی نکنی، اونها رو پله‌هایی برای موفقیت ببینید. بیشتر مردم به قله کوه میبینن و برای اوج گرفتن از ارتفاع، شیب و مسیر صخره‌ای احساس ترس میکنن. ولی تو نه، تو به بالا نگاه میکنی و آتش درونت رو حس میکنی. اون توقف ناپذیری به شما میگه تو از پسش برمیایی. تو میتونی اون قله رو فتح کنی، چون پشتکار و استقامت سلاح مخفی شماست. این چیزی که شما رو از بقیه مردم جدا میکنه. روزایی هم هست که احساس خستگی میکنید، زمانی که حس میکنید قدرتتون رو به کم شدنه و توی این لحظاته که باید یادت باشه که چرا شروع کردی. چشم انداز هدف شما، تصویر بهترین خودت، چراغ راهنمای شما توی طوفان باشه. این ایده رو در ذهنتون روشن نگه دارید و بذارید شما رو به جلو حرکت بده. قهرمانان اینطوری ساخته میشن، نه توی راحتی بلکه توی سختی ها. انتظار نداشته باشید که مسیر آسون باشه، چون اینطور نیست. اما یادتون باشه هر چه رو سخت‌تر باشه در آخر پاداش شیرین‌تره. هر فداکاری، هر ساعتی که به سختی میگذره، هر اشکی که ریخته میشه، وقتی به قله میرسی ارزشش رو داره. دیگه به عقب نگاه میکنی، میفهمی که تو درستش کردی، چون هیچ وقت تسلیم نشدی. پشتکار حرکت سریع نیست، در مورد حرکت پیوسته، قدم به قدم، روز به روزه که آینده‌ای که میخواین رو میسازید. پس متمرکز بمونید، منظم بمونید و مهمتر از همه اینا به خودت ایمان داشته باش، چون در آخر هر روز این تویی که تصمیم میگیری تا کجا باید ادامه بدی. و وقتی که تسلیم نمیشی و با وجود همه خستگی‌هات به حرکت رو به جلو ادامه میدی، هیچ چیزی توی این دنیا نمیتونه تو رو متوقف کنه. وقتی به نقطه‌ای رسیدی که فکر میکنی که دیگه نمیتونی ادامه بدی، این دقیقاً لحظه‌ایه که محدودیت‌هاتو بشکنی. نکته اینه که نذارید درد یا خستگی محدودیت‌های شما رو مشخص کنه. اونا فقط احساساتن که بهتون میگن در قلمروی ناشناخته هستید و دارید رشد میکنید. هر بار که به این بحران رسیدید و تصمیم گرفتید که ادامه بدید، شما در حال شکل دادن یک شخصیت رام نشدنی از خودتون هستین. شما دارید یک قدرت درونی رو میسازید که نمیشکنه. به اطرافتون نگاه کنید. اکثر مردم حاضر به تحمل ناراحتی نیستن. اونا به اون چیزی که آسونه و راحت رضایت میدن. اما تو قرار نیست که شبیه همه باشی. تو اومدی که از بقیه برجسته بشی، که فوق‌العاده باشی. و فوق‌العاده بودن وقتی که عقب نشینی نمی‌کنی، وقتی به جای تسلیم شدن اون جرقه رو در درون خودتون پیدا می‌کنید که میگه من ادامه میدم، دیگه مهم نیست چه اتفاقی میفته. قدرت پشتکار فقط برای هل دادن به جلو نیست، بلکه انجام کارها با قاطعیت است که مهم نیست چقدر قدم شما کوچیکه، بلکه شما رو به هدفتون نزدیک‌تر می‌کنه. قدرت ثبات رو دست کم نگیرید. یک قدم هر روز بهتر از سرعتی هست که با خستگی به پایان میرسه. استقامت یه ماراتونه، نه دوی سرعتی. و یادت باشه که توی این سفر تنها نیستی. بقیه همین مسیر رو رفتن و پیروز شدن. گواه زنده اینن که استقامت هیچ وقت شکست نمیخوره. اونا کسایی هستن که وقتی بقیه متوقف میشن ادامه میدن. کسایی که به عظمت و بزرگی رسیدن. پس از اونا یاد بگیرید، از اونها انگیزه بگیرید. اما بالاتر از همه اینا به خودتون اعتماد داشته باشید. مسیر شما بی‌نظیره. با هر تصمیمی که به ادامه دادن میگیرید، مسیر براتون هموارتر میشه. پس وقتی با کوه بعدی زندگیتون روبرو میشید، از خودتون نپرسید اگه بتونم انجامش بدم. از خودت بپرس تا
وقتی به قله برسی استقامت و مداومت داری یا نه؟ چون اگه شما بخواین جای هیچ شکی توی مسیر باقی نمیمونه. شما به قله میرسید، بهترین ورژن از خودتون بشید. جهان منتظر اینه که ببینه شما قادر به چه کارهایی هستین. هر روز براتون با ارزش باشه. کشتار توی مسیر آسونی نیست، ولی تنها راهیه که شما رو به موفقیت راهنمایی میکنه. پس هیچ وقت تسلیم نشو.